اونان، ببینم چیزی شده؟ از چی ناراحتی؟ عمو، میدونی؟ من رنگین کمونو توی آسمون دیدم و خیلی خیلی ترسیدم. بچه های دیگه به این گفتن این نشونه یه چیزیه، یه اتفاق خیلی بد. اصلا لازم نیست که بترسی اونان، برات توضیح میدم که خوب متوجه بشی. بهت میگم رنگین کمون چطوری به وجود اومد و چرا نشونه وعده خدا به ماست. حالا خوب گوش کن. سالها پیش خداوند میبینه که مردم روی زمین خیلی بد شدن و از اینکه انسان آفرید ناراحت شد. پس خداوند تصمیم گرفت تا با پاک کردن همه چیز از روی زمین، از جمله انسانها و حیوانات، از نو شروع کنه. اما نوح مورد لطف خدا بود. اون از بین همه انسانها بی‌عیب تر بود چون با خدا راه میرفت. پس خدا به نوح گفت کشتی چوبی بزرگی برای خودت بساز و در بالا و پایین عرشه کشتی اتاقهای درست کن. تو، همسرت، پسرانت سام، هام و یافث و زنانشان وارد کشتی بشوید. باید با خودت 7 از هر نوع حیوان پاک، نر و ماده و 2 از هر نوع حیوان ناپاک ببری. روز 7 من روی زمین برای 40 و 40 باران فرستم و هر موجود زنده‌ای را که آفریدم از زمین پاک می‌کنم. و بعد از 7 فواره‌ها از اعماق آسمون و دروازه‌های آسمون باز شد و 40 و 40 بارون می‌بارید. در حالی که سطح آب بالا می رفت، کشتی شناور شد. آب تمام سطح زمین رو گرفت، حتی کوههای بلند. پس خداوند همه موجودات زنده روی زمین رو نابود کرد. فقط نوح و کسایی که همراهش توی کشتی بودند زنده موندن. خدا نوح رو به یاد آورد و بادی فرستاد تا بر سطح زمین بوزه و آبها پس از 150 پایین رفتن. بعد خدا با نوح صحبت کرد و گفت از کشتی بیرون بیا و تمام موجودات زنده را با خودت بیرون ببر. بگذار تعدادشان زیاد بشود و زمین را پر کنند. نوح مذبحی ساخت و تعدادی حیوان پاک را به عنوان قربانی سوختنی به خداوند تقدیم کرد و خدا گفت من رنگین کمانم را در ابر قرار می دهم و این نشانه ای از عهد بین من و زمین است. دیگر هرگز موجودات زنده را با سیل نابود نخواهم کرد. پس اونان، چیزی که ازت میخوام بدونی اینه که اصلا لازم نیست که بترسی. رنگین کمون نشونه ی عهد خداست که دیگه هیچ وقت دنیا و انسانها رو با طوفان نابود نمی کنه. این داستان و معنی رنگین کمون رو از کجا میدونین؟ چون من عموی تو سامم، من به پدر و برادرام کمک کردم که اون کشتی بزرگو بسازن. من شاهد اووردن و بردن حیوانا بودم. من شاهد طوفان بودم و میدونم که خدای ما خدای شروعهای تازه است. و درسی که من ازت میخوام یاد بگیری اینه: وقتی رنگین کمونو میبینی یادت باشه بهش اعتماد کنی.